سلام به دوستان خوب مدرس و غیر مدرس، همه کسانی که شاید وبینار برگزار میکنید. وبینار میتونه به قصد تدریس باشه، میتونه به قصد برگزاری جلسات آنلاین و هر مورد دیگه ای باشه. 5 تا نکته کلیدی میخوام بگم که باعث میشه وبینارهاتون خیلی با کیفیت تر باشه. حتما میدونید که الان وبینارها بسیار خسته کننده شدن، یعنی کلش اینه که یک سلاید پاورپوینت بزرگه، حالا سلایدها هم عوض میشه، شاید یک وبکمی هم در گوشه تصویر وجود داره و بعد از چند دقیقه تماشای این وبینار شخص خسته میشه و ترجیح میده ادامه نده. چطور کارهایی بکنیم که هم کیفیت تصویر وبینار خوب بشه، هم صدا، نور و موارد دیگه، و هم افراد خیلی زود خسته نشن، ادامه بدن وبینار ما رو. اولین نکته انتخاب وبکمه. اگر امکانشو دارید ترجیحاً از وبکم اکسترنال یا خارجی استفاده کنید. وبکم هایی که روی لپتاپ وجود داره معمولاً کیفیت کافی رو نداره، بسیار بی‌کیفیت و معمولی هست و نمیتونید با اون یک وبینار خیلی با کیفیت و قابل قبولی برگزار کنید. پس یک راه اینه که از وبکم خارجی استفاده کنید. یک راه دیگه اینه که از دوربین استفاده کنید. اگر دوربینی دارید، حالا دوربین DSLR، عکاسی یا فیلم برداری، با یک کارت کپچری در واقع میتونید از خروجی HDMI out دوربین به کامپیوتر بفرستید و از این دوربین به عنوان وبکم استفاده کنید. و موارد دیگه ای هم وجود داره که باز میتونید استفاده کنید. مثلا میتونید از موبایلتون به عنوان وبکم استفاده کنید. من یک مقاله مفصلی نوشتم در مورد تبدیل موبایل به وبکم. کافیه در گوگل سرچ کنید تبدیل موبایل به وبکم و این مقاله رو بخونید. اونجا اپلیکیشن ها و نرم افزارهایی معرفی شده که احتمالاً موبایل شما، هر موبایلی که باشه، کیفیتش نسبت به وبکم شما خیلی بهتره، کیفیت دوربینش، و میتونید موبایل رو با کابل یا حتی به صورت بی سیم تبدیل به وبکم کنید و استفاده کنید. این اولین گام برای بهبود کیفیت وبینارهاتون هست. دومین مورد صدا هست. اگر امکانش رو دارید حتما از میکروفون خارجی استفاده کنید. اکسترنال یا خارجی به این معنیه که از میکروفون خود لپتاپ یا کامپیوترتون استفاده نمی کنید که درونش تعبیه شده و این مزیت رو داره براتون که میتونید از وبکم فاصله بگیرید. من اگر لپتاپمو دقیقاً همین روبرو جای دوربین بذارم و بخوام این قاب در وبکم من باشه، همین چیزی که الان میبینید، احتمالاً کیفیت صدا بسیار پایین و غیر قابل قبول خواهد بود، چون فاصله وبکم از من حدود 1.5 متره و این نویز فضا بسیار زیاد خواهد بود. پس اگر از میکروفون خارجی استفاده کنیم این امکان رو داریم که لپتاپ رو یکم دورتر از خودمون بذاریم و فقط صورت ما دیده نشه تو وبکم. شاید مدیوم شات اصطلاحاً، یعنی از حدود کمربند تا سرمون دیده بشه. حتی شاید بتونیم یه همچین کاری بکنیم، وبکممون در حد قابل قبولی با کیفیت باشه، مثلا حداقل 2 مگاپیکسل باشه کیفیتش، میتونیم با فاصله بذاریم و همینطوری تدریس کنیم به جای اینکه فقط تصویر چهرهمون توی وبکم باشه. پس اگر میتونید حتما یک میکروفون اکسترنال بخرید. از میکروفون های سیمدار معمولی 200-300 هزار تومانی میتونید استفاده کنید تا میکروفون های حرفه‌ای تری مثل همین رود وایرلس گو 2 که الان روی پیراهن من نصبه و دارم استفاده میکنم و میتونه تا فاصله زیادی رو به صورت وایرلس صدا رو منتقل کنه. سومین نکته که خیلی مهمه در وبینارها، نگاه شما رو به صفحه مانیتور نباید باشه، باید رو به وبکم باشه. بسیاری از وبینارهایی که میبینیم، خب شخص لپتاپش رو گذاشته جلوش و اون بالا وبکمه، ولی خودش میخواد نوشته ها رو ببینه. کل فیلم اینطوریه. من الان شبیه سازی میکنم. خب ما داریم این کار رو میکنیم، آقای فلانی اینو گفتن، نکته بعدی اینه که اصلا به وبکم نگاه نمیکنن. حالا خب نمیتونید همیشه به وبکم نگاه کنید چون باید چت ها رو بخونید، وبینار رو مدیریت کنید، ولی هر چند ثانیه یک بار، به خصوص زمانی که میخواید نکته مهمی بگید، حتما مستقیم به وبکم نگاه کنید. تو اون چند لحظه مهم نیست که مخاطبا رو نمیبینید، چت‌ها رو نمیبینید، هر امکانی که از رو لپتاپ نمیبینید، ولی مخاطب احساس میکنه که با خودش حرف میزنید. پس نگاه حتما حداقل چند ثانیه یه بار برای چند لحظه رو به وبکم یا دوربینی که استفاده میکنید باید باشه. نکته چهارم که در وبینار خیلی مهمه، باعث میشه افراد زود خسته نشن، اینه که در وبینار مدام باید تعامل داشته باشید. تعامل به این معنیه که
صحبت‌های شما از حالت سخنرانی خارج بشه و از حالت یک طرفه‌ای که فقط شما میگید خارج بشه و دو طرفه بشه. شاید در بدترین حالت هر 2-3 دقیقه یک بار لازم یک سوال مطرح کنید و صبر کنید توی چت یا به هر روشی که پیش بینی کردید افراد پاسختون رو بدن. حتی سوالاتی بپرسید که نمیخواید شخص پاسخ بده. هر سوال باعث ایجاد تعامل میشه. اگر از پلتفرم‌های وبیناری حرفه‌ای تری استفاده میکنید، روش‌های بهتری هم برای تعامل هست. مثلا میتونید یک نظرسنجی برگزار کنید، کارهای دیگری کنید که اون بستگی به پلتفرم وبیناریتون داره. و پنجمین موردم که باز خیلی مهمه، نور هست. آیا نور کافی از روبرو به صورت و چهره شما میتابه یا نه؟ و من نمیتونم جایی بایستم و یک وبینار برگزار کنم یا بشینم که پشت سرم پنجره باشه و در روز باشه. در روز احتمالاً از پشت سر نور زیادی میتابه و چهره من خیلی تاریک میشه و در خیلی از محلهای کار یا در خونه شاید ما یک میز کاری داریم که پشت سرمون پنجره است. راهش اینه یا یک پرده خیلی ضخیمی که جلوی نور رو میگیره پشت سرمون قرار بدیم، استفاده کنیم، یا موقعیتمون رو عوض کنیم به نحوی که از روبرو نور خیلی بیشتری بتابه. همچنین میتونیم برای این کار از رینگ لایت یا نورهای مخصوص وبینار که ما هم در سایتمون داریم، در واقع LED پنل مخصوص وبینار هست، میتونیم از این موارد استفاده کنیم و باعث میشه که نور تصویر ما خیلی خوب، واضح و به اندازه کافی باشه و افراد تصویر با کیفیت تری ببینن. پس برای برگزاری وبینارهای با کیفیت حداقل این 5 تا نکته رو رعایت کنید و مطمئن باشید که وبینارهاتون بسیار اثربخش‌تر خواهد بود. موفق باشید.